مخاطبین از رسانه پشت پرده ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه یعنی تیم زنه میگه که منم دالشونی رو های گلزار جابجا کرد. مخاطبین از رسانه پشت پرده، سلام. بنده امین فردین، خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امروز قصد داریم که راجع به مهراد جم با شما صحبت بکنیم. خواننده‌ای که تقریبا 8-9 ماه روی زبون‌ها اومده، معروف شده، اما این کنسرت آخرش توی کیش که 1-2 روز پیش بود خیلی حاشیه‌های عجیب و غریبی داشت. مقدار راجع به رزومه و گذشته مهراد جم اگر بهتون بگیم شاید برای خیلی ها جالب باشه. آقای مهراد جم یک آبادانی 6 سیلندره. اسلحه آبادانی ها بزنم، همستانی های خودم. این مهراد جم ولک متولد 14 مرداد 1376. البته برای بچه های آبادان سن ملاک نیست، هدف ملاکه و میتونن تو 6-7 ماه بتره کنن. امشب نمیدونم چه خبره، کی اومده دل تو رو ببره، وای از تو دور بمونه چشای بد، گل بی گل تو رو دیده رد داده قلبم، من که میدونم. البته این آبادانی ها چون همستانی های منن، یعنی ولی که میتره کنن، یعنی واده فاز و شیدگوی میتگوی ندارن، یعنی براتون کنسرت میذارن، کنسرو میذارن، یعنی همه چی میذارن در حد لالیگا. خب بسته دیگه، برگردیم به همون زبان فارسی خودمون. آقای مهراد جم اسم واقعیش محسن سعیدی کیا است که توی بعضی از سایت ها و رسانه ها گفته بودن محسن بنی سعید. یه نکته به شما بگم، توی مناطق عرب نشین استان خوزستان بعضی از افراد رو با نام پدرشون صدا میزنن که اسم پدر مهراد جم یا همون محسن سعیدی کیا بنی سعید بوده که آقا محسن بنی سعید صداش میکردن. و توی این کنسرت آخرش یعنی دیگه ولک ترکوند، یعنی فکر میکنم یعنی جوگیری و به حد اعلای خودش رسونده بود. حالا میذارم این کنسرت رو براتون که یعنی کنسرت نبود، کنسرت بود. و البته من انتقاد دارم از اون آدم‌های با تجربه‌ای که اطراف مهراد جم هستن، مثل مهدی حسینی، هادی حسینی، خود مسعود جهانی که تجربه کنسرت‌های زیادی رو دارن، نتونستن احساسات این شخص رو کنترل بکنن. البته خب سنش هم پایینه، 22 سالشه، تجربه اولش بوده، ولی خب این جوگیری دیگه خیلی عجیب و غریب بوده. هرچند یه سری خواننده‌های دیگه هم بودن که تجربه اول استیجشون بوده، تعارف هم نداریم دیگه. آرش و مسیح برید کنسرت اولشون رو ببینید که ادعا داشتن نمیدونم 7-8 سال خوانندگی میکنن، یعنی کنسرت اولش نمیتونستن حرف بزنن. حالا این بنده خدا میکروفون رو گرفته بود دیگه، ول نمیکردین. مهراد جم بریم یه تیکه از این کنسرتاشو ببینید، یعنی تو فضا بود بنده خدا. نگاه کنید. جواب نمیده. آقا یکی جواب این مهراد جم بنده خدا رو بده. دادا چرا داد میزنی؟ جوابشو میدادید دیگه، مردم که رفتید کنسرتش دیگه. اومدی داد بزنی، بخوای داد بزنی بابا برو عقب بشی، ما حل میکنم. ما اصلا هیچ طوری یاد نمیگیریم. جالبه یه تیکی دیگه از کنسرت هم میشینه لبه استیج، یعنی آدم یاد این منطقه لشکرآباد اهواز میفته. حالا اون کسایی که تو اهوازن بهتر میدونن، یعنی یه قلیون میخواست و یه دونه قهوه عربی ولک. نگاه کنید. بله، اما باز هم میگم من انتقادم، البته بهتره بگم که تفکرم این هستش که مهراد جمی که حالا بچه آبادان، تلاش کرده از آبادان اومده تهران، و نکته جالب این هستش که اولین بار به مهدی حسینی دایرکت میده، میگه من خوانندم، چند تا آهنگم میفرسته و بعد از اون هم انتخابش میکنن و برای چند تا آهنگ تنظیم میکنن و دیگه آهنگاشو میده بیرون. اولین آهنگش هم نامرد بودی بوده که جالبه که اردیبهشت ماه سال 98 اولین آهنگ رسمی خودشو میده بیرون و توی 7-8 ماه که میگذره راحت کنسرت هم برگزار میکنه. آهنگ نامرد بودیشو هم بشنوید. من هنوز سر پام قولایی که بهت دادم از سر جاش
همه میگن مگه نیستی باهاش، مگه میشه این روانی یا دوستش نداشت. من هنوز این چشام برق میزنه تو میکنم نگاش، رفته ولی بازم خاطره ها. البته این معروفیت 7-8 ماهی که مهراد جمع به دست آورد و جالب بدونید که آهنگ شیکوپیکش در یوتیوب بیش از 4 میلیون بار دیده شده که این هم در نوع خودش جالب هستش و یک آبادانی راحت میتونه به همه اهدافش برسه. حالا میگم یه مقدار رزومه جالبی داره آقای مهراد جمع، جلوتر بهتون میگم. البته این موفقیت شاید یه مقدار زیادیش مدیون تنظیم ها و آدم های اطراف این آدم باشه. یعنی شما یه چوب وردارید، یه آهنگ پلی کنید کنارش، بعد ته آهنگه بگید عادی حسینی، مهدی حسینی، مسعود جهانی، معروف میشه. مهراد جمع، مسعود جهانی. یعنی اینو بگید آخر هر آهنگی، یعنی تمومه دیگه، اون آهنگ یه شبه میتره کن. اما آقای مهراد جمع یا همون محسن سعیدی کیا یک بازیگری بوده که خواننده شده و یه سریال هایی از شبکه آبادان پخش میشد به اسم چای شیرین که اون زمان مهراد جمع خودمون یا همون محسن سعیدی کیا توی اون بازی میکرد و اصطلاحاً بازیگری بوده که خواننده شده و به آرزوی خودش رسیده و جالبه که تو این فیلم هم مدام میخونه، یعنی تو توالت و هر جایی که شما فکر بکنید میخونه. یه چند تیکه از بازی های مهراد جمع توی فیلم های مختلفی که بازی کرده بوده رو ببینید، جالبه براتون. میخونه میدونه دوستش ندارم ولی باز پیشم میمونه، اما من هنوز نذاشتم روی تخت تو بخوابه، چرا اون تو خونه ماست. یه سوال بی جوابه، گلای آس تو باغچه غروبا بونه میگیرن، همشون یه عهدی بستن سر خاک تو بمیرن. زلیل شده داره چی کار میکنه؟ داره همون میکنه یا ترانه میخونه؟ مردشون قیافت رو برن ولی وای گلای پرپر، گلای پرپر چی کارت؟ ولی وای گلای پرپر، گلای پرپر. چی کار میکنی؟ جونو بر شده اونو کی بابا؟ تو رفتی همون کنی یا رفتی ترانه بخونی؟ بابا رفتم ترانه و همون با هم قاطی میخونم، مخلوطه. چیه؟ آبابیش بستنیه؟ دارم ترانه نمیخونم بابا، دارم درس میخونم. کدام ترانه؟ توی چه درس خوندنه؟ چیکار کنم خود دیگه جایی نیست برم، میرم اونور مراب، میرم اونور سراب. درس خوندنه؟ که داری عزای ننت خوبه؟ ننت نمرده هنوز، موقع گریبون بدبختی هاش هستم. خدا نکنه هی ننم مرده، بابا هم میخواد زن بگیره، خجالت هم نمیکشی؟ بابا مادر خدا نکنه مادرم بمیره. چشات کاش نکن، چشات کاش نکن، مردش شده قیافت. ولی بابا کجا فهمیدی؟ خود جای دور بینادی؟ یه قبول کن میره بچه بلند شو. بابا حالا شعر برات میخونم یاد زمان قدیم میفتی. شد خبردان گل شن آشنایی. ببینم تو معلومه چه غلطی میکنی داخل؟ دارم درس میخونم داخل. تو همون که درس خوندنه یا تو لی شروع میکنی بندری زدن؟ کجا برم؟ خود جایی ندارم درس بخونم. خونه بی بزرگی، حیات بی درندش. تو حیات بشین درس بخون. حیات خب بدتره، حیات گازی میاد دینگ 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 دینگ، انگار ساعت زنگ میخوره تو گوشم. چیکار کنم بابا؟ کجا برم؟ به چای مردم کجا میرن درس میخونن؟ به چای مردم کدومشون درس خوندن بابا؟ همه فوتبال بازی نه حالا خودت هم خیلی درس خونی؟ درس اینا میخونم. شده قیافت ببره که تو نم بری ما هیچی نشدی. میگه برو ببینیم بزن سر جاشونم. ببینم بده سر خاک مادر من هیچ کسی گریه نکرده، بابامم چیزی نمیگفت با همون نگاه سردش. مادرم باید بدونی بابایی به اون قصه میخونه.
چطور همون خوشی؟ تو بهتری انگار زدی زیر آواز برا خودت. حالت چی خوبه؟ می‌خونی؟ چته اومدی بیرون داری آواز میخونی؟ صدای خوبی هم داری. صدام خوبه اما انداخترم بیرون. برای چی؟ با میگم فارسی خوب نمیخونه نمیدونم چشمونه. بله اینم بازی های مهراد جمع خودمون بود، یک آبادانی که از بازیگری شد خواننده و الان توی تهران توی منطقه نیاوران زندگی میکنه و امیدواریم که دیگه توی کنسرتاش اینجوری جوگیر نشه. آدمایی که براش کنسرت میذارن قبلش یک مشاوره‌ای براش بذارن، یه توضیحاتی بهش بدن، بگن استیج چیه، میکروفون چیه، یک کنسرت نمیدونم تمرینی براش بذارن که میکروفون میگیره دیگه خلاصه خیلی رک بگم جو نگیرتش و بتونه موفق بشه. از این خواننده هم زیاد داریم که بار اول میکروفون میگیرن دستشون و کلا میرن تو فضا، ولی خب دیگه این دیگه آبادانی خودمونه ولک مهراد جمعه. امیدوارم که موفق باشه تو کارش و اگر دوست داشتید این ویدیو رو به اشتراک بذارید. یه مقداری رزومه مهراد جمعه بهتون گفتیم. ممنون که تا این لحظه با برنامه پشت پرده همراه بودید.